های محدود کننده چیه؟ اینو مثال زدم. مثال یه راننده رو براتون زدم. گفتم من راننده هم اگر بخوام صبح پاشم برم مسافر کشی باید چیکار کنم؟ حتما و 100% یه پیشفرض ذهنی داشته باشم. پیشفرض ذهنی من چیه؟ من خب شاید همون خط تاکسیم رو از انقلاب تا آزادی باید برم، رو تاکسیم نوشته، یا نه اونو بیخیال میشم اسنپ باز میکنم از اسنپ مسافر میگیرم. خب یا مثلا میام مسافر گرفتم ازش میپرسم آقا بار همراهت هست، صندوق عقب رو برات باز کنم، نمیدونم 2 مسیره میخوای بری من مسیر رو چک کنم. حتی توی اسنپ میبینم آقا این مبلغش پایینه، مسیرش ترافیکه، میام رد میکنم، قبول نمیکنم. پس اینا میشه پیشفرضای من. ولی برای انجام کار رانندگی و رسوندن مسافر از مبدأ A به مقصد B میام چیکار میکنم؟ اصولی رو هم رعایت میکنم. این اصول چیا بودن؟ گفتیم مثلا همین بستن کمربند، وارد نشدن به مسیر عبور ممنوع و بیارتی، سرعت 60 کیلومتر به پایین در داخل شهر، چراغ قرمز، اینا اصولیه که من راننده باید رعایت کنم. ولی اومدیم یه مسئله هم مطرح کردیم که بعضا من حسابدار اتفاقا یه مشکل دارم، نمیتونم اصول رو رعایت کنم. مثالمون چی بود؟ مثال شرکت پیمانکاری بود. گفتیم ما یه اصلی داریم به نام اصل تحقق درآمد. این اصل تحقق درآمد میگه آقا هزینه ها به محض تحمیل ولی درآمدها به محض تحقق در دفاتر شناسایی و ثبت میشوند بدون در نظر گرفتن دریافت پرداخت و شناخت. خب من شرکت پیمانکاری که قرارداد بلند مدت بستم، 5 ساله بستم، کی درآمدم تحقق پیدا میکنه؟ آخر قرارداد. یعنی قرارداد باید تموم بشه تا درآمد تحقق پیدا کنه. ببینید اینجا دوستان، درآمد به محض تحقق. خب الان من چیکار کنم؟ باید چیکار کنم؟ نمیتونم این اصل رو اجرا کنم. اونجا میاد میگه نه، پس شرایط شما شرایط اضطرار داره، غیر عادیه. مثل همون راننده‌ای که دیگه راننده تاکسی نیست، راننده آمبولانسه، مسافرش عمودی نیومده، افقی اومده. اینجا اتفاقا باید چی بشه؟ باید قوانین راهنمایی رانندگی رعایت نشود. یعنی موردی بود طرف بیمار سکته قلبی کرده بود، خانواده شکایت کرده بود که آقا این راننده آمبولانس میتونه سریعتر بره. اومده بودن دوربین های راهنمایی رانندگی رو بررسی کرده بودن، این چراغ قرمز وایساده. مدیرش گفته بود مگر ما به شما نگفتیم با حفظ احتیاط میتونی چراغ قرمز رد کنی؟ مگر ما نگفتیم با حفظ محافظه کاری احتیاط میتونی بالای 60 کیلومتر در داخل شهر رانندگی کنی؟ خب اتفاقا اینجا چی شد؟ چون اصول رو رعایت کرده بود مؤاخذه شد. پس من شرکت پیمانکاری اگر اصل تحقق درآمد رو رعایت کنم به مشکل خواهم خورد. درسته؟ ببینید دوستان، اینجا یه من مثال بیارم براتون. میگم استاندارد شماره 9. استاندارد شماره 9 چی میشه؟ چی میگه؟ یه لحظه من اینجا براتون بیارم. استاندارد شماره 9 اگر برین توی سایت آپاداس، همین تنگش یا آپاداس بنویسید کامل براتون میاره. خب استاندارد شماره 9، من اینو دیروز گفتم براتون، میگه آقا اگر به سبب طولانی بودن پیمانهای بلند مدت، استاندارد شماره 9 بند 18 چی میگه؟ اینجا رو براتون میخونم. میگه با توجه به ماهیت پیمانهای بلند مدت چنانچه به سبب طولانی بودن مدت لازم برای تکمیل این پیمانها تا زمان تکمیل آنها درآمدی به حساب گرفته نشود، ممکن است صورت سود و زیان تصویر چندان مطلوبی از فعالیت واحد تجاری ارائه نکنه. بنابراین مقتضی است که در جریان پیشرفت پیمانها با رعایت الزامات این استاندارد درآمدی را که میتوان نسبت به تحقق آن اطمینان حاصل کرد را به حساب گرفت.
صبر کن. از صبح داشت چی میگفت؟ میگفت آقا شما باید و حتما رعایت کنی اصل تحقق درآمد رو. هزینه ها به محض تحمیل و درآمدها به محض تحقق ثبت میشن. این اسلاید. اما اینجا چی شد؟ اینجا برعکس شد. اینجا دقیقاً ورق برگشت. اینجا گفت نه اگر شرکت پیمانکاری بیاد اصل تحقق درآمد رو رعایت کنه ضررده میشه، ماده 141 میشه، پس نباید رعایت کنه. اونجا چی میاد؟ اونجا میاد میگه آهان ما یه تبصره‌ای میذاریم، اسمش رو میذاریم میثاق‌های محدود کننده. دوستان دیدین این استاندارد رو؟ یه لحظه کامل اینو ببینید. میگه درآمدی را که میتوان نسبت به تحقق آن اطمینان حاصل کرد را میتوانیم به حساب بگیریم. از صبح داشت چی میگفت؟ میگفت نه شما باید حتما درآمد تحقق پیدا کنه. خب این از کجا میاد؟ این از این میثاقه میاد. میثاقی به نام خصوصیات صنعت. میگه توی صنایع پیمانکاری، توی شرکت‌های پیمانکاری شما اتفاقا نباید اصل تحقق درآمد رو رعایت کنید. و چیکار کنم پس؟ بیایم طبق میثاق محدود کننده خصوصیات صنعت از اصل تحقق درآمد عدول کنیم و طبق میثاق خصوصیات صنعت رجوع کنیم به استاندارد شماره 9 که مربوط به شرکت‌های پیمانکاریه. جلسه پیشم عرض کردم من نمیخوام اصلا بحث شرکت پیمانکاری براتون توضیح بدم ولی آره دیگه آقای دسفولی، همون پیشرفت کار، تایید ناظر پروژه، پرداخت پول توسط کارفرما، یه جورایی اطمینان از تحقق دیگه. ببین یه بار دیگه اینجا این اسلاید رو براتون بیارم. اینجا ننوشته درآمد تحقق پیدا کرد به حساب بگیر. اینجا میگه اگر مطمئنی. از صبح داشت میگفت نه اصل تحقق درآمد رو حتما باید رعایت کنی. ولی توی شرکت‌های پیمانکاری دید حرفش برو نیست، نمیتونه اینو رعایت کنه. پس اومد چیکار کرد؟ اومد گفت میثاق خصوصیات صنعت داریم، این 4 تا شما میای طبق خصوصیات صنعت چیکار میکنی؟ عدول میکنی از اصل تحقق درآمد، چشم پوشی میکنی اصل تحقق درآمد رو، رجوع میکنی به استاندارد شماره 9 طبق میثاق خصوصیات صنعت. کیا اینی که الان من گفتم رو کامل متوجه شدن؟ کیا متوجه نشدن؟ مرسی خانم وکیلی. فیدبک بدیم به من بتونم راحت ادامه مطالب رو بدون توقف برم. خب اگر با سوالی داشتید حتما بپرسید. خب مفروضات حسابدار چیه؟ برای راننده چی بود؟ 2 مسیر رفتن، نمیدونم بار داشتن همراه مسافر، من توی اسنپ مسافر بگیرم یا توی مثلا خط تاکسی خودم مسافر بگیرم، اینا مفروضات اون راننده تاکسی. ولی مفروضات حسابدار این 5 تاست. 1 فرض تفکیک شخصیت، 2 فرض واحد پولی، 3 فرض دوره مالی، 4 فرض تداوم فعالیت و 5 فرض مبنای تعهدی. فرض تفکیک شخصیت خیلی ساده. میگه آقا من اینجا یه حسابدار دارم، هر حساب شرکت رو انجام میده، حسابداریش رو من خواهش کردم حساب شخصی منم انجام بده به عنوان مالک این شرکت. آیا میتواند این حسابدار بیاد حسابهای شخصی من رو توی حساب و دفاتر شرکت انجام بده؟ خب 100% نمیتواند. چرا؟ هزینه شخصی من مثلا ثبت نام دخترم در مدرسه جزء هزینه‌های شرکته؟ نه، اینجا 2 تا ما دفتر باید داشته باشیم، اینا رو اصلا تفکیک کنیم. اینجا میگه بر اساس فرض تفکیک شخصیت برای هر مؤسسه شخصیتی مستقل از مالک یا مالکان آن در نظر میگیریم. بعد فرض واحد پولی، من رفتم یه فاکتور دادم برای من 150,000 تومان نوشت افزار خریده بودم، همونجا به تومن نوشته. بعد ناهار خوردیم 3,800,000 ریال. آیا من
این دوتا رو فقط عددی میتونم ثبت کنم؟ نه، باید تسعیر انجام بدم. یعنی چی؟ اون تومان، درسته اون فاکتور حالا رسمی نیست ولی خب بحث اهمیت هم هست. مبلغ کم بوده، ناچیز بوده، کم ارزش بوده، مشکلی نداشتیم. بیایم باید چیکار کنیم؟ اون 150,000 تومان رو تبدیل به ریال کنیم، ثبت بزنیم. خیلی مسئله بدیهیه که حتما باید در نظر داشته باشیم. ولی خب فقط واحد پولی نیست، واحد اندازه‌گیری هم همچین موردی رو داره. ما فرضاً پارچه خریدیم، خب از شرکت داخلی 10,000 متر برامون فاکتور کرده. بعد یه پارچه‌ای هم نیاز داشتیم، تولید داخل نبود، مجبور شدیم بریم از ایتالیا وارد کنیم. این فروشنده ایتالیایی یه پروفورما، یه اینوایس، یه فاکتور برای ما فرستاده، ولی چون واحد اندازه‌گیری طول در ایتالیا با متر نیست، با فوته، اومده فاکتور کرده برات 32,808 فوت. آیا من برم توی سیستم انبار بزنم 32,808؟ نه، باید اینو چیکار کنم؟ تبدیل کنم. 32,808 فوت میشه همون 10,000 متر. پس من باید تبدیل کنم. پس اینا مفروضات من حسابداره که موقع شناسایی و اندازه گیری باید اینا رو توی ذهنم داشته باشم تا کار انجام بشه. شاید الان شما بگیم بابا من حسابدارم و اینا رو انجام میدم. بله دقیقاً درسته، ولی انگلیسی ها یه ضرب المثل دارن، میگن name it to tame it. یعنی چی؟ یعنی اسم بذار اهلیش کن. ببین ما بعضا حسابداری بلدیم، حسابداری کار میکنیم، میان از همون میپرسن مثلا توی مفروضات محیطی یا همون مفروضات حسابداری فرض واحد اندازه گیری چیه؟ همه میمونن یعنی چی؟ نمیدونی مثلا فرض واحد اندازه، در حالی که شما داری همون کار رو انجام میدی، همون کار رو انجام میدی. خب فرض دوره مالی، فرض دوره مالی چی میگه؟ لایوه؟ خب الان چند نفر هستن توی لایو؟ ببخشید دوستان. خب من سلام عرض میکنم به دوستانی که توی لایو ما هستن. من اصلا متوجه نبودم، فکر کردم دارین تولید محتوا میکنین. پس لایو الان میریم. اوکی، برای دوستاتون هم بفرستید. میخواین یه کار کنید، یه جوری باشه که من بتونم هر دوتا رو یکم بیاین اینورتر. آره اوکیه، مرسی، دمت گرم. ببخشید دوستان. خب مرسی. فرض دوره مالی چی میگه؟ اولا یک، دوره مالی ما نباید از 365 روز بیشتر باشه. فقط در یک حالت میتونه بیشتر باشه که سال کبیسه باشه، مثل همین سال 1403. ولی در 3 حالت میتونه کمتر از 365 روز باشه. همین فرض دوره مالی که الان من میخوام براتون بگم، مطمئنم که دانشگاه اصلا از موارد این چیزی مطرح نکردن، ولی ببینید چند تا نکته طلایی در مورد همین فرض دوره مالی به شما خواهم گفت. ولی در 3 حالت دوره مالی من میتونه از 365 روز کمتر باشه. یکی، تأسیس. همین الان مجمع عمومی مؤسسین دستور به تأسیس شرکت داده، یکی از سهامدارا رفته توی اداره ثبت امضا کرده از طرف بقیه سهامدارا. خب امروز چندمه؟ اول اسفند ماه. دوره من چند روزه خواهد بود دوستان؟ هر کی تعامل کنه قرعه کشی میشه ها برای دوره آنلاین. آفرین. چی؟ 30 روز. آفرین، 30 روز، دمتون گرم. خب حالا امروز، دقیقاً امروز مجمع عمومی به طور فوق‌العاده دستور انحلال شرکت رو داده. مدیر تصفیه همون 2 سال فرصت رو نخواسته. دوره من چند روزه خواهد بود. یعنی حساب ها نیازی به آنالیز و نمیدونم به روز رسانی نبوده. مدیر تصفیه گفته همین امروز که مجمع عمومی به طور فوق‌العاده دستور انحلال رو داده، ما آماده ایم نثارنامه انحلال ماده 116 قانون مالیات‌های مستقیم رو پر کنیم و کاراش رو انجام بدیم. چند روزه خواهد بود دوره من؟ 336 روز. بعضی ها میگن نه همون 365 روزه. یا الان اگر امروز تأسیس شده شرکت، 1 سال بعد یعنی
تا 30 بهمن 1404 دورمون خواهد بود. آفرین آقا سیامک، دقیقا. اما ما می توانیم تغییر دوره بدیم. تغییر دوره بدیم یعنی چی؟ آقا چرا باید اصلا تغییر دوره بدیم؟ دو حالت داره، یا من یه مشکلی دارم یا میخوام از یه فرصتی استفاده کنم. مثلا فروشگاه زنجیره‌ای آخر سال تکالیف مالیاتی حسابرسیشون رو دارن، شعباتشون، انبارهاشون، فروشگاهاشون رو باید انبارگردانی بکنن. خب مدیر مالی میاد دستور میده شعبات، نمیدونم انبارها از 15 اسفند بکشیم ببندیم، داریم انبارگردانی میکنیم. مدیر بازرگانی میزنه تو سرش، چرا من به اندازه 1 سال توی اسفند دارم میفروشم، بعد چقدر کالا خریدم ریختم توی انبار، اونا فاسد میشن اگر من 15 اسفند ببندم 15 روز انبارگردانی کنم. خب بالاخره این تکالیف مالیاتی حسابرسی باید انجام بشه. خب میگیم مرد مومن بیا دورت رو عوض بده، پیکت اون آخر دورت برای با ترافیک کاریت کنتکت نداشته باشه، تداخل نداشته باشه. بهترین دوره‌ای که میتونم پیشنهاد کنم برای یه فروشگاه زنجیره‌ای اول تیر ماه تا خرداد ماه سال بعده. این نکته رو بگم، تغییر دوره نمیشه من بیام بگم من میخوام از اول اردیبهشت تا فروردین سال بعد داشته باشم 365 روز رو. نه، به خاطر گزارشگری استاندارد یا همون اظهارنامه‌های ارزش افزوده و معاملات فصلی ما باید شروع دورمون هم حتما اول فصل باشه، یا درستش اینه اتمام دورمون حتما آخر فصل انتخاب بشه. پیشنهاد من برای فروشگاه زنجیره‌ای 31 خرداده. چرا؟ اگر 31 شهریور رو انتخاب کنم باز پیک دارم، بازار مدرسه رو از دست میدم. اگر 30 آذر رو انتخاب کنم باز پیک دارم، بازار شب یلدا رو از دست میدم. ولی خب 31 خرداد فصل سفرم شروع میشه، بعد فصل امتحانات، دانش آموزا، دانشجوها، والدینشون همشون سرشون گرم امتحاناته. بهترین فرصتی که من بیام چیکار کنم؟ انبارگردانی و تکالیف حسابرسی و تکالیف مالیاتیم رو برای آخر دوره بندازم، صندوق گردانیام رو اینجا انجام بدم. خب سوال، چطوری تغییر دوره بدم؟ ببین اگر من میدونم که فعالیتم فروشگاه زنجیره‌ای، از اول دورم رو انتخاب میکنم که از اول تیر ماه باشه تا آخر خرداد ماه. اما نه، اول متوجه نشدم، شرکت رو تأسیس کردیم ولی بعدش به این قضیه رسیدیم. الان که 1 اسفند مجمع عمومی به طور فوق‌العاده تغییر دوره رو برای شما میفرسته. این تغییر دوره اتفاق نخواهد افتاد. چرا؟ من پلمپ دفاترم رو برای 1 سال انجام دادم از فروردین تا اسفند، ولی برای سال بعد میام چیکار میکنم آقای کریمی؟ میام 3 ماهه میگیرم دفاترم رو، میگم دوره من 3 ماهه خواهد بود، یعنی از اول فروردین شروع میکنم آخر خرداد تموم میکنم، یعنی دفاترم رو 3 ماهه پلمپ میکنم. به خدا من خیلی حسابدار میشناسم همین مسئله رو من گفتن نه به خدا ما این نمیدونستیم. هر کی اینو میدونست به من یه فیدبک بده که نه آقا ما میدونستیم، زیاد قضیه رو جنجالی و جناییش نکن. خب میلادی هم داریم؟ نه ربطی نداره آقای دسفولی، ما کاملا با هجری شمسی داریم میریم. اوکی خب نگاه کنید اینجا، پس من میام یه دوره 3 ماهه انتخاب میکنم دوره مالیم رو، میگم سال بعد من اول فروردین شروع میکنم طبق مصوبه مجمع عمومی فوق‌العاده، آخر خرداد تموم میکنم. ولی دوباره آخر خرداد که شد دفاتر پلمپ میکنم برای شروع از اول تیر ماه تا آخر خرداد ماه سال 1405. گرفتیم چی شد دوستان؟ صدا داره برمیگرده. خب یا مثلا آقا شرکت من یه مؤسسه آموزشیه، کیا مدرکشون رو از مؤسسه غیر انتفاعی مؤسسه آموزش عالی گرفتن؟ این مؤسسات آموزش عالی دوره مالیشون فروردین تا اسفنده، درسته؟ ولی سال تحصیلیشون از اول مهر تا آخر شهریور سال بعد. فرض کن شما دانشجو میاد
شهریه ترم اولش رو پرداخت میکنه. دانش آموز میاد، مثلا خانم اسماعیلی یه مؤسسه آموزش عالی که بخش عمومی یا دولتی نیست، بخش خصوصیه. خب این دفاترش رو باید تنظیم کنه، تطابق بده با چی؟ الان میگم. میاد میگه که من فرضاً دورم از فروردین شروع میشه تا اسفند. فروردین تا اسفند ماه 2 تا شهریه ما گرفتیم. شهریه ترم اول رو مهر ماه، شهریه ترم دوم رو بهمن ماه. ولی حالا فروردین و اردیبهشت و خرداد هزینه هایی که توی اون مؤسسه آموزشی پرداخت میشه میفته دوره مالی بعد. این اصل تطابق درآمد رو تحت شعاع قرار میده. اصل تطابق درآمد با هزینه چی میگه؟ میگه درآمدها را در دوره تحقق شناسایی میکنیم، ولی هزینه های متحمل شده برای تحصیل اون درآمدها رو توی همون دوره شناسایی میکنیم. حالا ببینیم این اتفاق توی مؤسسه آموزش عالی میفته. دوستان خیلی نکته جالبیه ها. من میگم درآمد مؤسسه آموزش عالی اگر دورش از فروردین تا اسفنده که اتفاق میفته؟ یا مهر ماه یا بهمن ماه، درسته؟ قبول دارین؟ ولی الان اسفند باید دوره مالیش رو ببنده، دوره جدید رو شروع کنه، در حالی که سال تحصیلی تموم نشده. خب سال تحصیلی تموم نشده، هزینه های حقوق برای اساتید، هزینه اجاره اگر اونجا اجاره هست، یعنی درآمدش رو توی اون یکی دوره قبلی تحقق پیدا کرده براش، ولی هزینه هاش برای دوره جدیده. این اصل تطابق رو تحت شعاع قرار میده. درست آقای کریمی؟ پس چی میشه؟ وقتی اصل تطابق شما تحت شعاع قرار گرفت، بهای تمام شده شما هم درست در نمیاد، و اگر بهای تمام شده شما درست نباشه، اصل افشای شما باز دوباره تحت شعاع قرار میگیره. یعنی گند زدیم به هر سه تا اصل. خب تا چیکار میکنیم؟ پیشنهاد بدین دوستان. من مؤسسه آموزش عالی برای اینکه اصل تطابق رو رعایت کنم چیکار کنم؟ مرسی از مشارکت هاتون. باز بیام رجوع کنم به میثاق خصوصیات صنعت؟ نه، اینجا شرایط من غیر عادی نیست، قانون داره براش. توی دوره مالی گفته شما میتونی دوره مالیت رو منطبق با سال فعالیتت بکنی. یعنی چی؟ اون مؤسسه آموزشی بیاد دورش رو از اول فروردین تا اسفند بود عوض کنه به اول مهر تا شهریور سال بعد. دقیقاً خانم داد گرفتین چی شد؟ حالا باز اگر ما اول اسفند مجمع عمومی فوق‌العاده این دستور رو بده، کاری نمیتونیم انجام بدیم چون اسفند داره تموم میشه، باید این دوره رو تموم کنیم، ولی دفاتر سال بعد رو چند ماهه بگیریم. دقیقاً عرفان دوره مالی رو آفرین آقا سیامک. آقا سیامک به پیج آپاداس علاوه بر هدیه بزن هدیه ویژه استاد، یعنی یه هدیه‌ای که دوستان گفتن از سایت بهتون میدن، اون به جای خود یه هدیه ویژه قربانی بنویس توی پیج. به من میگم چیکار کنیم. تتمه مانده رو متوجه نشدم آقای دسفوری. پس ما میایم اسفند تموم شد، اول جایزه میدم مشتبه یکم تعامل بگیرم، یکم مشارکت کنن دوستان. من تیپ 3 ام، توی انیاگرام تیپ 3 ام. تیپ 3 یا تایید طلبن. خب استاد تایید طلبا عقده‌ای ان، کمبود دارن، نقص دارن، فلانن، بهمانن. آقا باشه ما هم اینطوریم، ولی نه، من نمیگم کاذب منو تایید کنید. مطلب رو گرفتین یه فیدبک بدین منم کیف کنم. خب ببین مطالبی که ارائه میدم در سطح مدیر مالی ها به خدا قبول میکنی ها مشتبه؟ اینایی که ما برای دوره بازار کار میدیم در سطح مدیر مالیه. شما فرض کن این مطالب رو بدونی بری مصاحبه بشی، بعد
طرف کیف کنه، استخدام بشی، مطمئن باش راه 10 ساله منو توی 3 سال میتونی بری. من 10 سال کار کردم، اولین سمت مدیر مالی من سال 84 بود. الان من دانشجویی دارم 22 سالشه رئیس حسابداریه، 22 سالشه رئیس حسابداری. اوکی. یا یه مثال دیگه براتون بزنم. آقا مؤسسات جهانگردی و مسافرتی، اینا هم باز آخر سال پیک دارن دیگه. این دیتایی هم که دوستان نوشتن توضیح بدم این 97% رو. شرکت هایی که چه حالا تولیدی، چه بازرگانی، چه خدماتی، صنعتی، کشاورزی، هرچی سرمایه گذاری توی ایران تأسیس شدن، دوره مالیشون از اول فروردین تا آخر اسفنده. یعنی 3% بقیه این محدودیت ها رو دارن و تغییر دوره براشون اتفاق میفته، یا از اول تأسیس دورهشون رو فصلهای به غیر فصل بهار رو انتخاب میکنن شروع دورهشون رو. خب آژانس مسافرتی به نظر من بهترین پیشنهاد اول دیماه تا آخر آذر ماه سال بعد. چرا؟ فصل سرما داره شروع میشه، مسافرت ها به حداقل میرسه. بعد از این ور باز از تطابق توی آژانس های مسافرتی هم هست. آقا طرف میاد اسفند ماه مثلا همین علی بابا، من شنیدم 380 میلیارد تومان فقط بابت منطقه شمال تهران بیلبورد ها رو اجاره کردن برای یک ماه. 380 میلیارد تومان خیلی آمار جالبیه. یا مثلا توی گوگل ادز که اقیانوس قرمز برای این آژانس های مسافرتی الان خودش هم دم خیلی میلیاردها پول هزینه میکنن. حالا سوال من اینه، با هزینه کردشون کار ندارم، هزینه امسال اتفاق میفته اگر دوره فروردین تا اسفند باشه، درآمد عید نوروز اتفاق میفته، یعنی دوره بعد باز چی شد؟ از تطابق درآمد چی میشه؟ تحت شعاع قرار میگیره. حالا اونجا برعکس، مؤسسه آموزشی اول درآمد میگرفت، اسفند دوره رو میبست، ولی برای فروردین اردیبهشت خرداد تیر هزینه حقوق اساتید رو میداد، معلما رو میداد، اجاره میداد. اینجا برعکسه، هزینه رو اگر فروردین تا اسفند دورش اسفند میکنه ولی درآمد رو فروردین به دست میاره، تحقق پیدا میکنه. خب چیکار کنیم؟ به نظر من این آژانس مسافرتی اگر دوره مالیش از اول دی تا آخر آذر باشه، هم پیک کاری رو رعایت کرده، دم عیدی طرف نمیاد پاسپورت من کو، بلیت من کو، نمیدونم کار من کو، فلان من کو. یک این. دوما از تطابق هم رعایت میکنه با این تغییر دوره. یعنی اسفند ماه میاد هزینه ای که میکنه خب داخل این دوره است. یعنی از اول دی ماه که شروع شده تبلیغات اینم شروع میشه، برای تابستون یا عید نوروز تبلیغات میکنه، هزینه و درآمد توی یک دوره اتفاق میفته و توی یک دوره شناسایی میشه. خانم احسان منش فرمودن الان مراکز آموزشی سال مالی عادیشون آره دیگه تغییر دوره میدن از اول مهر تا شهریور سال بعد. اون 6 ماه رو عرض کردم دیگه، توی 3 حالت میتونه دوره شما کمتر از 365 روز باشه. ببینید یه نکته بگم، فرض کنیم مجمع عمومی فوق‌العاده امروز دستور تغییر دوره رو داده، همین امروز دستور تغییر دوره رو داده. خب من الان نمیتونم کاری بکنم، تا اسفند میرم، ولی اسفند ماه که میخوام دوره جدید رو شروع کنم خانم احسان منش 6 ماه شروع میکنم. یعنی میگم دفاتر که پلم میکنم، میگم دفاتر منو به خاطر همین توی اداره ثبتم هست دیگه، اون مجمع عمومی فوق‌العاده آگهی تغییراتش، خب میگم طبق این مصوبه مجمع عمومی فوق‌العاده من دورم چی میشه؟ دورم 6 ماه خواهد بود. یعنی از اول فروردین شروع میکنم، آخر شهریور میبندم فقط اون دوره رو. ولی دوری بعد که میخوام از اول مهر ماه شروع کنم دفاتر پلم کنم، میگم دورم از اول مهر ماه شروع بشه تا شهریور سال بعد تموم بشه. اوکی خانم احسان منش، اگر متوجه نشدین یه جور دیگه و دوباره توضیح بدم. اوکی خانم احسان منش عزیز. خب حالا بعداً بله متوجه شدم، 6 ماهه میدیم و مجددا 1 سال. دقیقاً بله دقیقاً.
ببینید همین نکته هایی که در مورد فرض دوره مالی من بهتون گفتم، نیاز نیست برای یک حسابداری که میخواد توی این دو حوزه به مدارج بالاتر برسه برای یه مدیر مالی موفق بشه. دوستان تا این سوال من جواب ندید، مرسی خانم داد که شما جواب دادید، تا این سوال من جواب ندید نمیدم مطلب بعدی رو شروع کنم. من میگم اگر یک حسابدار که وارد بازار کار شده باشه، فوندامنتال، بنیادی، اون مطالبی که توی محیط کار اتفاق میفته رو بدونه راحت تر پیشرفت میکنه، یا اونی که نه میاد فقط کپی برداری میکنه، فقط یاد میگیره آها بانک پول بیاد بدهکار میشه، بعد پول بره بستانکار میشه، حفظ میکنه یه جورایی. قبول میکنی ها مجتبی؟ بعضی از اپراتورایی که وارد بازار کار میشن و حفظ میکنن، آره این سرفصل همیشه بدهکار میشه. نه، بعضی جاهای استثناء داره، اونجا به گیرپیچ میفتی. خب حالا من یه پیشنهاد عرض کردم خدمتتون، الان دیگه هوش مصنوعی میاد سندا رو میزنه. آفرین. ترانزکشن ها، ببین من الان یه نرم افزار داریم روش کار میکنیم ها مجتبی، اصلا نرم افزار SAP ERP خیلی راحت میاد، نرم افزار خیلی راحت کار خودش انجام میده. خیلی جالب. من یه نکته بگم به شما، حالا این تفنن باشه وسط کلاس هم. ببینید ما الان یه نرم افزار داریم طراحی میکنیم، یه نرم افزار ویترینی برای کسایی که اصلا حسابداری بلد نیستن ولی میخوان حسابداری انجام بدن. چیه قضیه؟ میایم بر اساس سوالات سند میزنیم. بر اساس سوال میشه سند زد؟ بله. اولین سوالی که میپرسیم آقا این سندی که دم دست شماست 5 تا حالت داره، یا به دارایی، یا بدهیه، یا سرمایه است، یا هزینه است، یا درآمد. درسته؟ کدوم یکی از ایناست؟ مثلا میگیم آقا من خرید انجام دادم، داراییه. خب این خریدت مرتبط با فعالیت‌های عملیاتیه یا غیر مرتبطه؟ میگیم نه، مواد اولیه است، مرتبطه. ایشون فقط تیک میزنن. ببین فرض کن من اپراتورم، بر اساس این سوالاتی که هوش مصنوعی یا همون اپلیکیشن از من میپرسه فقط من تیک میزنم. خب میگه این کالا رو قبلا خریده بودی یا الان داری خرید میکنی اضافه میکنی؟ میگم نه قبلا خرید کردم. میگه خب بیا از اینا انتخاب کن، چون قبلا خرید کردی سابقه داره دیگه. میرم انتخاب میکنم، یا اگر نیست میگه وارد کن، وارد میکنم. خب میگه فیش رو چند خریدی، حتی اونجا که ازت میپرسه فیش رو چند خریدی سابقه اون خریدهای قبلیت هم میاره، از کی خریدی با چه فی، اونجا وارد میکنی. ببین اصلا شما اصلا حسابداری نمیکنی، اپراتوری میکنی. بعد میپرسه که این از کی خریدی، قبلا از ایشون خرید داشتی یا الان تازه خرید کردی؟ میگم قبلا خرید داشتم. میگه انتخاب کن. میگم نه تازه خریدم. میگه بس وارد کن، یه کد براش باز کن. بعد این کد رو باز میکنیم. میگه خب چقدر خریدی؟ میزنم مثلا 10,000 تا. خب میگه تخفیف داشت؟ میگم نه نداشت. اینتر. مالیات بر ارزش افزوده داشت؟ تیک می. فقط اینا تیک ها، هیچ سندی من نمیزنم. میگه آره تیک میزنم. میگه سند صادر شد. چه سرفصلی بدهکار شد، چه سرفصلی بستانکار شد. اینا اصلا هم توصیه نمی کنم دوستان شما آموزشتون با نرم افزارهای ویترینی باشه. من حسابدار نباید با نرم افزار ویترینی کار کنم که ندونم اون بک‌گراندش، پشتبندش چی بدهکار شد، چی بستانکار شد، چه اتفاقی افتاد. حتما اگر میخواین آموزش حسابداری ببینید حتما باید با یه نرم افزار باشه. آقای عرفان میگه من. خب خانم فائزه اگر میخوای من راهنمایی کنم این سوال منو جواب بده. آره دیگه خانم پوپک، دیگه هوش مصنوعی داره کارا رو انجام میده متاسفانه. اگر نجنبین مطمئن باشین که دیگه اپراتور حسابداری ما نخواهیم داشت. همینی که آقا مجتبی میفرمایین کاملا درسته. الان هوش مصنوعی داره سند میزنه، خیلی ساده، ولی خب تحلیل رو نمیتونه انجام بده، یا درستش اینه نمیتونه تحلیل های خوبی رو انجام بده. تحلیل انجام میده ولی چون بر اساس هوش مصنوعی این تکراریه. من مدیر مالی اینو انجام دادم، اونو انجام دادم، ریختم توی اینترنت،
هوش مصنوعی میره از روی اینترنت برمیداره این انجام میده. ولی من میام بر اساس خلاقیت اینو کار انجام میدم، این اصالت داره. مدیر مالیا فقط شغلاشون تحت شعار قرار نمیگیره. مرسی از فیدبکات ها مجتبی. گرفتین چی شد؟ حالا اینایی که از من سوال کردن با چه نرم افزاری حسابداری یاد بگیریم، من یه سوال میپرسم ازشون، میگم خانم اسماعیلی من میخوام برم رانندگی یاد بگیرم، با کدوم ماشین یاد بگیرم؟ اینو برای من جواب بدید، منم اسم نرم افزار رو بهتون میگم. آره همکاران سیستم عالیه. خب خانم اسماعیلی با پیکان، خانم پوپک میگه با پیکان. شاید اینجا یکی بیاد بگه با پراید، ببین پراید، یکی بیاد بنویسه با کویک، اون یکی بنویسه با نمیدونم مثلا تیبا. ببینید خب حالا با پراید یاد گرفتیم، با پیکان یاد گرفتیم. خانم پوپک ماشین خودتون مثلا دناست، ماشین خودتون شاهینه، تاراست، نمیتونی بری اون ماشینت رو برونی؟ این سوال منو جواب بدین خانم فائزه و خانم پوپک. خانم احسان منش و خانم مینا هم اگر جواب بدم ممنون میشم. من الان با پراید یاد گرفتم، بابام دنا داره، میرم اون دنا رو سوارشم، نمیتونم؟ نهایتا قلق داره خانم فائزه. حالا جواب من برای نرم افزار، شما با هر نرم افزاری میخواین برین حسابداری رو یاد بگیریم، با هر نرم افزاری، کاظم، قاسم، اسجد، فلان، نمیخوام اسم ببرم. خب ببین همه این خودروهایی که گفتین حتما فرمان دارن، دنده دارن، گاز و ترمز و کلاژ دارن، شاسی دارن، بدنه دارن، گیربکس دارن، همه اینا رو دارن. ولی شما نهایتا با پراید یاد گرفتی، میخوای دنای دوستت رو سوار شی رانندگی کنی باهاش، یه ساعت گلهگیری میکنی، پات رو میذاری رو کلاژ ببینی این کجا جدا میکنه، کجا ول میکنه. خیلی گیرایید کم باشه یه هفته ای گلقش دستت میاد. دیگه خیلی خیلی محافظه کار و محتاط باشی 1 ماه این قلقش دستت میاد. درسته؟ تمام نرم افزارا ساختارشون یکیه، همشون صدور سند، ویرایش سند، اضافه کردن سند، گزارشات تحلیلی، تفصیلی، مهم، مرور حساب ها، همه اینا یکیه. یکیشون سمت راسته، یکیشون سمت چپه، یکیشون با قرمز نوشته، یکیشون با زرد نوشته. ساختارشون یکیه. پس نپرسید من با چه نرم افزاری حسابداری یاد بگیرم، با هر نرم افزار، ولی به شرطی که نرم افزارت ویترینی نباشه. من نمیخوام اسم ببرم، بعضی نرم افزارا الان هستن توی بازار، میگه این سندی که دستته چیه؟ سوال میپرسه بعد سند میزن. نمیگم اونا بدنا، نه، اونا اتفاقا برای کسب و کارهایی که کوچکن و نمیتونن هزینه کنن برای استخدام حسابدار خیلی هم خوبن. اون اونرش، اون خویشفرماش خودش میاد میشینه سند میزنه، حسابداری هم بلد نیست. ولی شمایی که حسابداری میخوای تو این حوزه به مدارج بالاتر برسی، پیشرفت کنی، حتما باید با نرم افزاری یاد بگیری که بدونی اون بک‌گراندش، پس زمینش، اون پشتبندش چه اتفاقی براتون میفته. آره دقیقا، من نمیخوام اسم ببرم خانم پوپک. خب آره این نباشه، ویترینی نباشه. شما پشت اون ویترین رو ببینید چی بدهکار شد، چی بستانکار شد، کدوم حساب کل و معین درگیر شد، اینا رو حتما باید بدید. خب حالا کاری نداریم خانم احسان منش، اصلا من نمیخوام اسم نرم افزار من خودم نرم افزار دارم، نمیخوام اصلا نرم افزار خودم رو تبلیغ کنم. ولی اگر بیاین پیش من مشاوره بگیرید که من برای کسب و کارم چه نرم افزار حسابداری بخرم، آره اونجا فرق میکنه. اونجا بودجت رو میپرسم، نوع فعالیتت رو میپرسم، حجم عملیاتیت رو میپرسم، نمیدونم خیلی چیزا رو میپرسم، بعد بهت مشاوره میدم. خب دیگه با یک کار نداریم. نه، اکثر ماشین های سدان سواری پای دو اکثرا چیزن، دنده ای هم، و شما دنده ای رو یاد بگیرید اتومات رو مطمئن باشید به نحو احسن یاد خواهید گرفت. حالا بریم ادامه مطلب. فرض دوره مالی چطور بود؟
آیا واقعا نکته‌ای اضافه شد به اون داشته هاتون، به اون چیزایی که توی دانشگاه بهتون آموخته بودن؟ مرسی آمشتبا، دمت گرم. آمشتبا یه چهره کاریزماتیک هم داره، بعد از این داشتیا. مرسی دمتون گرم. خب فرض بعدی، فرض تداوم فعالیت. من میخوام اصلا یه سوال بپرسم، چرا من حسابدار باید فرضم تداوم فعالیت شرکت باشه؟ چرا یکی از پیش‌فرض‌های ذهنیم دوستان اینستاگرام، چرا باید پیش‌فرض ذهنیم این باشه که من حتما اون بنگاهی که توش دارم کار حسابداری انجام میدم تداوم فعالیت داره و قصد انحلال یا توقف عملیات رو ندارن؟ چرا؟ این چراش رو میتونیم بگین؟ چیزی به ذهنت میاد؟ خیلی ساده بگم، همین مادر بزرگی خودم به نظرم میرسه آینده شغلی خودم. آینده شغلی خودم چیزی که به نظر خودم میرسه. نه از دید حسابداری، از دید نه چیزی به نظر نمیاد. فرض یه نفر هندرایز هم کرده استاد، یه نفرم هندرایز کرده، شاید نشون بدونم. کی؟ من ندیدم. یه نفر هندرایز کرده، اسمش یادم رفت. اوکی ببین دوستان، هر کسی مایکش رو باز کنه میتونه صحبت کنه، اجازه گرفتن هم نیازی است. اینجا یه دوره همیه، کلاس دوره هم نیست اصلا. خب موقت نیست، میشه روش حساب کرد. نه آقای دسفولی، بذار خیلی مادر بزرگی اینو همچین توضیح بدم، بگی دمت گرم تا آخر عمرت هم یادت نره. ببین فرض کن ما فقط توی شرکتمون، من با آمشتبا شریکم، آمشتبا کریمی و من یه شرکت داریم. خب 10 تا لپتاپ خریدیم سال پیش 10 میلیون تومان. سال پیش 10 میلیون تومان هر کدوم لپتاپا 10 میلیون، 10 تا لپتاپ شد 100 میلیون. بعد اومدیم دیدیم باز دوباره نیاز داریم برای آموزش پرسنل و دانشجوها، یه 10 تا لپتاپ دیگه خریدیم با 40 میلیون تومان. خب من میام یک کار میکنم، میگم که مشتاق میخوایم شرکت رو منحل کنیم، شراکت من و شما نشد. ایشون هم موافقت میکنه. خیلی نکته مهمی ها دوستان. میگم مشتاق اون لپتاپ هایی که 5 سال پیش خریدیم کلا 100 میلیون شد، اونا مال من. خب خوب گوش کنید، این لپتاپ هایی که جدیدن خریدیم 40 میلیون تومان بود قیمت هر کدومش، 400 میلیون مال شما. خب شما 400 میلیون از شرکت بردی، من 100 میلیون بردم. این ما تفاوتش 150 میلیون شما نقدی به من بده، ما حسابمون پاک بشه. آفرین عرفان، دقیقاً آفرین، قضیه همینه. ببین این یه مثاله ها، اصلا این توضیح فرض تداوم فعالیت نیستا، این جواب این سواله که من حسابدار چرا باید فرضم تداوم فعالیت باشه. به خاطر این مرتضی قبوله اون لپتاپایی که 10 سال پیش خریدیم 100 میلیون مال من، اون لپتاپایی که جدیدن خریدیم 40 میلیون هر کدومش 400 میلیون مال شما. این ما تفاوتش میشه 300 میلیون، 150 میلیون شما نقدی به من پرداخت کنی، پاک میشیم، صاف میشیم. اینجا مشتاق میگه صبر کن، درسته اون لپتاپا رو 100 میلیون خریدیم 3-4 سال پیش، اما ارزش اونا الان توی بازار حداقل 200 میلیون تومنه. من نباید 150 میلیون به شما برگردونم، باید 100 میلیون به شما برگردونم. درسته؟ یکی اینه که من و مشتاق شریکیم، اصلا قصد انحلال نداریم، اونجا نمیاییم ارزش روز دارایی هامون رو محاسبه کنیم، با همون ارزش دفتری میریم جلو. ولی موقعی که کلمه انحلال یا توقف فعالیت میاد، اونجا دارایی ها و حتی بدهی هامون باید به ارزش روز محاسبه بشه. درسته؟
پس من حسابدار باید فرض تداوم فعالیت باشه. نه، منصفانه یه چیز دیگه است آقای رسولی. ببین اصلا کار نداریم قیمت گذاری رو، من کلیشه‌ای همینجوری مثال زدم، خواستم این نکته رو بدونید که آقا وقتی ما با مجتبی داریم همینجوری کارمون رو ادامه میدیم، اصلا بحثی از انحلال و تقسیم اموال نیست. خب لپتاپی که 3-4 سال پیش خریدیم 100 میلیون با لپتاپایی که امسال خریدیم 400 میلیون توفیری نداره. ارزش دفتری اونا 100 میلیونه، ارزش دفتری اینا 400 میلیونه. ولی وقتی کلمه انحلال میاد مجتبی میگه نه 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 نه، اون موقع من ضرر میکنم، باید اون لپتاپایی که 3-4 سال پیش خریدیم اونا رو هم به قیمت امروز بیایم بذاریم زمین. درسته یا نه؟ این مثال ها. من نمیخوام فرض تداوم فعالیت رو توضیح بدم، من میگم چرا من حسابدار باید پیش فرض ذهنیم تداوم فعالیت شرکت باشه و اگر من کار حسابداری انجام میدم اون شرکت قصد انحلال و توقف فعالیت داره، من باید ارزش گذاریش رو با ارزش دفتری دیگه نرم جلو، با ارزش روز برم جلو، با ارزش بازار برم جلو. خب مگر من داشتم کار حسابداری عادی رو انجام میدادیم قصد انحلال نداشتیم با ارزش بازار اینا رو ثبت میکردم توی دفاترم؟ نه، با همون ارزش دفتری مونده بود. چطور؟ مگر اینکه بیام من مثلا تجدید ارزیابی کنم، بیام دارایی هام رو مبلغش رو ببرم بالا که مثلا میخوام پذیره نویسی کنم سهامم رو، یا میخوام برم وام بگیرم. گرفتین چی شد؟ اگر به این بحث تداوم فعالیت زیاد علاقه دارین، ماده 116 قانون مالیات‌های مستقیم رو بخونید، هم 114 مجتبی، هم 115 هم 116 در مورد پر کردن اظهارنامه انحلال. یعنی اظهارنامه انحلال رو باید چطوری بیای، کارشناس رسمی بیاری اموالت رو چیز کنه، ارزیابی کنه، قیمت بروزش رو، حتی نه فقط دارایی هات رو، حتی بدهی هات رو. شما یه وامی گرفتی 1 میلیارد تومان، قراره 60 ماهه بدی، این شده 1.5 میلیارد تومان. این 1.5 میلیارد تومان برای 5 ساله. اگر امروز میخوای شرکتت منحل بشه دیگه شما 1.5 میلیارد تومان بدهی نداری به بانک. بانک میاد میگه مثلا من 300 میلیون تخفیف میدم اگر این وام رو همین الان تسویه کنید. گرفتین؟ مطلب رو گرفتین دوستان؟ قانون ماده کدوم بود؟ 116 115 114 درسته؟ 114 115 116 اظهارنامه انحلال 116. هر سه تا رو مطالعه کنید در مورد انحلال و تصفیه دارایی ها و بدهی ها و حقوق صاحبان سهام براتون صحبت کرده. اوکی؟ ببینید تو همین فرض تداوم فعالیت چه نکته ای الان یاد گرفتی ها مجتبی جسارتا؟ همین 3 تا ماده قانونی که در خصوص تداوم فعالیت، نه فقط 3 تا، اصلا پیش فرض ذهنی چرا من باید تداوم فعالیت صحبتتون گرفتم این بودش که موقع انحلال با ارزش گذاری روز و قیمت خالص ارزش بازیافتنی باید روی تک تک موجودی کالا، اموال و تمام مواد و حتی بدهی‌ها و تسهیلات قیمت گذاری کنی و همونها رو بین جاری شرکا تقسیم کنی. آفرین. ولی اگر قصد انحلال نداشته باشی نیاز این کارا رو انجام بدی؟ اول صحبت ها گفته بودم حسابرسی انحلال، سازمان حسابرسی 3 سال به 3 سال میگه تجدید ارزیابی. واقعا نه اون بحث دیگه است، اون به خاطر تورمه، اون درسته. ولی من میگم اگر شرایط استیبل باشه، اگر شرایط استیبل باشه، تورم نداشته باشیم، نیازی به تجدید ارزیابی نداشته باشیم، پس به خاطر همین من حسابدار باید فرضم تداوم فعالیت باشه، نه انحلال و قصد توقف عملیات و فعالیت. همین نکته رو اگر من حسابدار بدونم خیلی راحت تر میتونم همون کار شناسایی و ثبت اندازه‌گیری رو انجام بدم، بعد خودم توی این حوزه لااقل توی محیط کارم بشم صاحب نظر، اونرم، کارفرمان بیاد از من مشاوره بگیره و چه اتفاقی بیفته من توی این حوزه سریعا پیشرفت کنم، به مدارج بالاتر برسم.